بچه ها به کانال ما چهار تا خوش اومدین. آقا الان امروز ساعت 4:30 صبح یعنی چی؟ یعنی وقت سحری خوردن و نماز صبح و ما یه مهمون ویژه داشتیم امروز سر سفره سحریمون. چه خبره امروز امیرعلی؟ من امروز روزه کله گندش گیرم، اصلا نمیتونستم روزه بگیرم. روزه خیلی کار سختیه، بعد بهش گفتم داره روزه کله گندش گیرم. عزیزم آقا امروز یعنی از دیشب امیرعلی به ما سپرد که فردا صبح سحری حتما منو بیدار کنه، چون که تصمیم گرفته امروز اولین روزه کله گنجشکیشو بگیره. امیرعلی چند سالته؟ 5 سال نمیشه، به تکلیف که نرسیده، خاطر همین تصمیم گرفته یه روزه کله گنجشکی بگیره. من ببینیم تجربه اولین روزه امیرعلی رو با شما به اشتراک بذاریم، ببینیم چه حس و حالی داره. خودش که یه عالمه ذوق داره. آره؟ آره، یعنی با کلی ذوق بلند شده، سحری خورده و میخواد به همه بگه که امروز روزه کله گنجشکی گرفته. درسته؟ درست. آقا روزه کله گنجشکی قانونش اینه که سحر میخوری تا نهار هیچی نمیخوری، نهار میخوری دوباره تا افطار هیچی نمیخوری. ببینیم که امیرعلی میتونه افطار میخوری؟ نه دیگه، فقط یه وعده نهار میخوری که ضعف نکنی، دوباره بعد تا افطار هیچی نخوری. هله شکلتون با من بعد چی میخوای همش بخوری؟ آره؟ آقا بریم ببینیم تجربه امیرعلی از این روزه چیه دیگه. خلاصه ما الان توی مسجدیم، اونایی که ویدئوی مسجدمونو ندیدن برن ببینن. الان وقت نماز خوندنه، نمازمونو بخونیم و بریم بخوابیم. فردا صبح دوباره من گرفتم بچه جون. کسی که میخواد روزه بگیره بعد نمازی کله گنجشکی هم بخونه دیگه، مگه نه؟ نه بابا آقا پس لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. بریم که امروز ببینیم امیرعلی چه میکنه. منم اومدم. آقا امروز همونطور که دیدین امیرعلی اولین روزیه که تجربه روزه گرفتن داره. چیه؟ روزه کله گنجشکی دیگه. باید تاکید کنی کله گنجشکیشو، بچه نگرانه که نداری چی بخوره. نه امیرعلی روزه کله گنجشکی گرفته، اونم به خودش. خیلی زیاد هیجان زده است از این بابت و توفیلیا خیلی دوست داره دیگه، واقعا دوست داره. یعنی من حسش رو درک میکنم که خیلی هیجان داره از این بابت. پس ادامه باشین دیگه با ما دیگه، ببینیم که امیرعلی تا کجا میتونه. بچه ما تا صبح میبینیم، تا ظهر، تا افطار. خب فیلم دیدن میخواد؟ نه میگه چیز... فیلم میگیریم. آها فکرم یه فیلم میبینیم. نه میگه ویدیو میگیریم، بلاگ میگیریم. بله تا صبح. تا ظهر که نهار میخوره. میشه من پیشنهاد بدم؟ نظرتون که سر رو بیدار نشه بریم بخوابیم؟ بله بله. پس بازیم بزنیم بریم بخواب. نه اینجور صبح شد و الان نزدیک ظهره. یه اتفاقی که برامون خیلی عجیب بود از رفتار امیرعلی، بچه ها معمولا زودتر از ما خواب بلند میشن و وقتی ما خواب بلند میشن یه چیزی برای صبحانه میخورم، مثلا یه شیر و کیکی. صبحانه دیگه، صبحانه یه چیزی میخورم. آره تمام بیدار شیم و من مطمئن بودم که به احتمال یعنی خیلی زیاد میدادم که امیرعلی صبح بلند شه حواسش نیست و یه چیزی میخوره دیگه. چه اتفاقی افتاد؟ بعد من تو اتاق بودم داشت به صدرم گفتش که امیر صدرم فکر نکنی من گرسنم نیستم، من گرسنم ولی روزم نمیتونم هیچی بخورم. و خب این خیلی بر ما جالب بود که انقدر قشنگی موضوع رو درک کرده و داره ادامهش میده، با اراده پیش میره. حالا الانم رفته پایین با زبون روزه، با زبون روزه با داداشش و پسر همسایه
فوتبال بازی کنه. قطعا بعد از فوتبال بازی کردن خیلی تشنش میشه و گرسنش میشه. اول بریم فوتبال بازی کردنشون رو ببینیم. من بهش قول دادم غذای مورد علاقش رو درست کنم. حالا من خیلی برام جالبه که ببینم اومد بالا چه شرایطی داره، تشنگی و گرسنگی و اینا رو ببینیم ریاکشنش چیه. یعنی چی وحشی؟ یعنی این که یه جام اسباب بازی رو آوردن. خب؟ بعد اون پسر خیلی قوی بود تو فوتبال، بعد همینطور باز زد و باید پسر هم سر فوتبال آمدن. آقا 9 سالشه خب؟ نه با 8 سالشه. 8 سالشه خب 3 سال از شما بزرگتره. خب امیرعلی، بله، فوتبال بازی کردی؟ حالا احوالت چطوره؟ تشنت نشد؟ تشنمه. تشنت شو؟ عزیزون قهرمان، صبح صدرا چی میگفتی؟ صدرا فکر نکن من گرسنه نیستم، من روزه کله گنجشکی گرفتم. آفرین. خب امیرعلی الان ظهره دیگه، مامان داره برات نهار درست میکنه، میتونی نهار بخوری. آخه شاید میتونم برم آبم بخورم. بله آخه الان برم خب بذار آب بخوره ببینیم چه حسی داره بعد از دیه. یا حسین، یا حسین، خب دیگه آب نمیشه بخوری تا شب؟ نه نه بخور بدتر تا لیوانو. نه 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 حالش بد میشه. نه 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 نخور، معده خالی آب نخور، حالا نهار بخور بعد نهار. آقا امیرعلی خیلی دوست داره گردو بخوره و ما هم داشتیم برای عکس کاور ازش با این گردو عکس میگرفتیم. همینجور دلش داره ضعف میره برای خوردن این. آره بوشو گردو بو هم داره، دلت میخواد بخوریش؟ امیرعلی من فکر نمیکردم اینقدر تو قوی باشی. یا من یه نجنر خوردم. چی خوردی؟ من دارم گردو میخورم. دیگه همه چه خوردی؟ گردو خوردی؟ آره. من همه خودم بیدار میشم روزه. مامان هم میخورم. روزه بیدار میشی؟ بخور دیگه مامان، به خوشگل نداره. مامان نمیتونم بخورم. خوردی بالاخره؟ باشه میدونم گردو چرا بر من خوبه؟ چرا؟ آخه خودش شبیه مغزه. امیرعلی آقا نهارتون آماده است. آقا این غذای خفن امیرعلی. آقا شاید غذای خفنی نباشه ولی امیرعلی چیه؟ چرا شبیه خطخاتی هست؟ خب تون شیبیدیه دیگه. تو بود تون شیبیدیه. نوشابه حالت کلی خیلی ممنوعه و محدوده، ولی امیرعلی چون که امروز روزه گرفته اجازه داره نوشابه بخوره. بخور. بسم الله بگو شروع کن. ما تو رو نگاه میکنیم دیگه، ما همه روزه ایم. خوشمزه است؟ خوشمزه است؟ دوستش داری؟ خب تا اینجا چطور بود روزه کله گنجشکی؟ گنجشک شدم. گنجی شدی؟ جیک جیک کن ببینم. خب امیرعلی ما میریم، تو غذاتو بخور بعد دوباره میایم. امیرعلی چه حالی هستی؟ آویزون. گرسنه شده؟ خب میخوای چیزی بخوری؟ ماما یه دونه بیسکویت کوچولو بیارم بخوری؟ یا یه لیوان آب؟ اشکال نداره، کله گنجشکی قبوله. بابا ضعف میکنی تو، یعنی 5 سالته. قد ارادش قوی، الان میگه فردا میخوام روزه کامل بگیرم. نه پس فردا. پس فردا اینم داداششه در حال خوردن. از من دور شم. جلی میگم من دور شم. جلی داداشت نخور، دلش میخواد. آه بیا بریم تو اتاق بخوری. ماما بیا بریم تو اتاق بخوری. آفرین برو تو اتاق. بیا بریم تو اتاق بخور، تموم شد بیا پیش رفته تو مسجد. آقا امیرعلی ما با یه پدیده جدید روبرو شده و اون که میخواد لباس بپوشه نمیتونه. سختمه. میگه چی؟ روزه چی شده؟ روزه منو برده. کجا برده حالا؟
آره خلاصه جون نداره لباس شلوارشو خواهد پاش کنه، جورابشو پاش کنه، یکی به من گمک کنه، یکی به من گمک کنه. آره نمیخواه نسی چی بخوری؟ قوی میخوای وایسی؟ تو قهرمان مایی میدونستی؟ امیر علی میدونی چقدر تا ازام مونده؟ چقدر؟ 2 ساعت و تقریبا نیم مونده. نیم دقیقه؟ 2 ساعت و نیم، یعنی 2 ساعت و 30 دقیقه. 30 دقیقه؟ یعنی 2 ساعت گذاشتی کنار به 30 دقیقهش چسبیدی؟ خب الان آقا ما داریم میریم بیرون. خب من با رفیقام افطاری دعوت کردم، از اینجا بعد ویدیو باهاتون خدافظی میکنم، ولی زهرا یه برنامه ویژه برای امیرعلی داره، خواهد ببرتش بیرون رو سرش رو گرم کنه و یه چیزایی که حالا شما میبینید دیگه. بریم، من باهاتون خدافظی میکنم، ادامه ویدیو رو همراه باشید با این ستا. خب آقا الوعد وفا، من امیرعلی آوردمش پارک. امیرعلی متاسفانه وسط راه امیر صدرا رو از دست دادیم، بعد گذاشتیمش خونه مامانم و خودم دوتا آمدیم. بریم برو. گربه سیاه. گربه سیاه. گربه پلنگ. عزیزم آدم روزه است نباید به حیوانات آزار برسونه. بی پایین چرا باید روزه؟ روزه بابا تو روزه ای مادر، روزه ای کرده کم یه مدل روزه است، فهمیدی؟ بله. بیشی بابا، بیشی بابا، گربه بیشی. بیا بچه جون الان میاد تو بغلت. ها امیرعلی یه جایی میخوام ببرمت. کجا؟ چرا نارلونی؟ خسته ای یا نه؟ نه پر انرژی. خسته پر انرژی. خب یه جایی ببرمت. کجا؟ تو امروز روزه گرفتی؟ منم میخوام تو رو سپرایزت کنم، برات یه دونه جایزه بخرم. چی؟ خب آقا فکر میکنی سپرایز امیرعلی چیه؟ تو از این لپ لپ گنده ها که دهنتون رو میکنی. آقا سپرایز امیرعلی یه لپ لپه. خب هنوزم چقدر تا ازام مونده؟ هنوز 45 دقیقه تا ازام مونده، ولی ما اومدیم سپرایز امیرعلی رو بخریم، بعد دیگه اینم وقت میگذره تا ازان. ولی واقعا امیرعلی هیچی نخورد، اصلا واسه من خیلی عجیبه که یه بچه 5 ساله. بچه من میخوام تا همین سن و سال یه روزه بگیرم، دیگه خسته شدم. امیرعلی تصمیم گرفته که کی روزه بگیری مامان؟ پس فردا. امیرعلی تصمیم گرفته که پس فردا روزه بگیره، یعنی فردام نه. ما بریم ببینیم مثلا پیدا میکنیم اون تخم مرغ شانسی که نظرمونه. هی داریم سوپرای اطرافو میگردیم دیگه. بچا ما نتونستیم بگیریم، بعد خیلی متاسفم، ولی ما شوخی کردیم و همش گرفتیم. جونم امیرعلی یه جایزه ویژه برای روزش هم گرفته، البته برای داداشش هم خریده که داداشش ناراحت شد، اما یه جایزه ویژه برای روزه خودش هم گرفته، اونم اینه، کیندر. آقا امیرعلی یه کیندر جنگلی گرفته، همین یه ذره کلی از اینا گرونتر بود، ولی چون امیرعلی امروز خیلی کار بزرگ کرد، در نتیجه من براش خریدم، به خاطر اینکه خیلی ارزشمند بود. ما تو فروشگاه بودیم، یه خانمه گفت واقعا روزه گرفتی؟ گفتم آره کله گنجشکی گرفته. خیلی هم خانمه خوشش اومد، گفت آفرین بهت. تقریبا 25 دقیقه تا اذان، بودویم بریم خونه افطار. بودویم. آقا تو اذان هنوز مونده، ما رسیدیم خونه. ما مهمونیم، گفتیم که اینا رو باز کنیم تا اذان بشه. نظرت امیرعلی چی داره؟ داره ببینی چی داره. آه چه سر تاکسی آقا، واقعا لب لب مثل همیشه جایزه های خفن داره. چی داشت امیرعلی؟ کاکائو و یه دونه سر تاکس و دوباره آها از اون کارت قرعه کشی و یه ماشین. خب امیرعلی آقا قبول بشه. آقا افطار باید با خورما بکنی. باید با خورما افطار کنی، نمیشه. یه تیکه کوچولو بخور، یه تیکه کوچولو بخور، یه دونه کوچولو. قبول باشه ازت عزیزم.
چه حسی داشت امیرعلی امروز روزه گرفتی؟ دوباره گفت روزه. بابا روزه کله گنجشکی چه حسی داشتی؟ خوب عالی. مزه ای پرتقالی. یعنی دوست داری بازم بگیری؟ با من دیگه میخوام روزه بگیرم. روزه کامل بگیری؟ به نظرت میتونی؟ یعنی اگه بابا نون بخره دارت نون نمیخواد؟ واقعا؟ آقا امیرعلی ما دیگه کلاسش رفته بالا، دیگه روزه کله گنجشکی نمیخواد بگیر و منتظر ویدئوی بعدی باشین با روزه کامل امیرعلی. مرسی که تا اینجا این ویدئو با هم بودین. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا این ویدئوی دیگه خدافظ.